دوره‌های تاریخی. اصل ما قبل تاریخ 3000 سال قبل از میلاد مسیح. در روزگاری بسیار دور، پیش از آن که چیزی به نام تاریخ مکتوب وجود داشته باشه، انسان‌ها به سادگی و با ابزارهای ابتدایی زندگی می‌کردند. در دوره اول که به نام عصر پارین سنگیه، جایی که همه چیز شروع میشه، انسان‌های اولیه در غارها زندگی می‌کردند. لباسهایی از پوست حیوانات می‌پوشیدند و با ابزارهای سنگی ساده به شکار می‌رفتند. خبری از کشاورزی یا روستا نبود. همه چیز حول بقا و زنده بودن میچرخید. بعدش وارد عصر میان سنگی میشیم، یه دوره گذر، مثل پل بین شکار و کشاورزی. ابزارها کمی پیچیده تر میشن و بشر کم کم شروع میکنه به فهمیدن اینکه میشه حیوانات و گیاهان رو اهلی کرد. و در آخر عصر نوسنگی میاد. نقطه عطفی بزرگ. آدم‌ها یاد میگیرن کشاورزی کنن، روستا بسازن، خانه داشته باشن و به جای گشت و گذار دائمی یک جا بمونن. تمدن از همین جا آغاز میشه. دوران باستان 3000 سال قبل از میلاد تا حدود 500 میلادی. همزمان با نوشتن تاریخ مکتوب متولد میشه. در اولین عصر که به نام عصر برنز شناخته میشه، نخستین تمدن‌ها شکل میگیرن، مثل سومر در بین النهرین، مصر با اهرام شگفت‌انگیزش، هند با تمدن دره سند و چین با سلسله‌های اولیه. مردم یاد میگیرن فلزات رو ذوب کنن، قوانین بنویسن و خدایان رو پرستش کنن. بعدش وارد عصر آهن میشیم، فلزی که قوی تره و باعث پیشرفت اسلحه سازی میشه. امپراتوری هایی مثل آشور، بابل و ایران باستان سر برمیارن. این دوران پادشاهان و ارتش‌های قدرتمنده. و در نهایت دوران کلاسیک، یونان و روم درخشش پیدا میکنن. فلسفه، دموکراسی، المپیک و البته جنگ‌های بزرگ مثل جنگ‌های اسپارتا و آتن و فتوحات اسکندر دنیای قدیم رو به اوج خودش میرسونه. قرون وسطی 500 تا 1500 میلادی. با سقوط امپراتوری روم تاریکی فرا میرسه. در قرون وسطی اولیه که دوران ناامنی و تلاطم، امپراتوری ها فرو میرسن. وایکینگ‌ها از شمال حمله میکنن و مردم به زندگی در قلعه ها و سیستم فئودال یا همون نظام ارباب رعیتی پناه میبرن. در قرون وسطی میانی دین و کلیسا محور زندگی میشه. جنگ‌های صلیبی و مذهبی آغاز میشن و مردم اروپا برای بازپسگیری سرزمین مقدس اورشلیم که در اون زمان تحت کنترل مسلمانان بوده، به خاورمیانه حمله میکنن. کلیساهای با شکوهی ساخته میشن و رهبری معنوی قدرتمندتر از هر زمانیه. اما در قرون وسطی پایانی طاعون یا مرگ سیاه همه جا را در بر میگیره. مرگ میلیون ها نفر ساختارهای اجتماعی رو به هم میریزه و جنگ 100 ساله بین انگلستان و فرانسه بر سر تصاحب نواحی مختلف اروپا رو به آستانه تغییر میبره. دوران نوین اولیه 1500 تا 1800 میلادی. در این دورانه که نور دانش و هنر در تاریکی میدرخشه. رنسانس با هنرمندان بزرگی مثل لئوناردو داوینچی و میکل آنژ و دانشمندانی مثل گالیله شروع میشه. دوباره به انسان زیبایی و دانش بها داده میشه. در دوران بعدی که به عصر اکتشاف هم معروفه، دریاها فتح میشن. کلمبوس قاره جدیدی رو کشف میکنه و ناوگانهایی از اروپا روانه آمریکا، آفریقا و آسیا میشن. در دوران رفرماسیون بسیاری از مردم از کلیسای کاتولیک جدا میشن. لوتر و کالوین با اصلاحات مذهبی ساختار مذهبی اروپا رو تغییر میدن. در دوران انقلاب علمی چهره‌هایی مثل نیوتن و کپلر قوانین جهان رو بازنویسی میکنن، از فیزیک گرفته تا نجوم. در عصر روشنگری فکر کردن و آزادی اندیشه تقدس پیدا میکنه. ایده هایی مثل حقوق بشر، برابری و آزادی منتشر میشن. و در سالهای آخر دوران نوین اولیه که مربوط به پادشاهی ها و استعماره، کشورهای اروپایی امپراتوری های عظیمی میسازن. سرزمین ها را مستعمره خود میکنن و قدرت در دست پادشاهان متمرکز میشه. دوران مدرن
این دوران از سال 1800 میلادی شروع میشه و به دنیای امروز ما ختم میشه. این دوران با انقلاب صنعتی که چهره دنیا رو تغییر میده شروع میشه. با ماشین‌ها، کارخانه‌ها و قطارها. روستاها به شهر تبدیل میشن و مردم به سوی زندگی شهری کشیده میشن. در قرن 19 مردم برای آزادی، هویت ملی و استقلال می‌جنگن. انقلاب‌هایی مثل روسیه و فرانسه در اروپا اتفاق میفته و استعمار هر روز گسترده‌تر میشه. بعد از اون جنگ‌های جهانی در قرن 20 همه چیز رو در هم میشکنن. جنگ جهانی اول بین سالهای 1914 و 1918، جنگ جهانی دوم مابین سالهای 1939 و 1945 و بحران اقتصادی بشر رو به وحشت و بازنگری در خودش میکشونه. با شروع دوران جنگ سرد دنیا دو قطبی میشه. آمریکا و شوروی هر دو تلاش میکنن جهان رو به سمت خودشون بکشن. گاهی با جنگ‌های نیابتی و مسلح کردن سایر کشورها و گاهی با رقابت در فضا. و سرانجام در دوران معاصر تکنولوژی با سرعت نور پیشرفت میکنه. اینترنت، گوشی‌های هوشمند، هوش مصنوعی و از طرفی چالش‌هایی مثل تغییرات اقلیمی انسان رو به یک دوراهی تاریخی رسونده. نابودی یا تحول.